الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم و براتون توفیق و سعادت میخوام. امروز هم به دنبال بحث گنجینه‌ای هستیم به اسم محاسبه کردن و اینکه این حسابگر باشه، همه چیزش تحت کنترل خودش باشه و حساب کنه. هر فعلی رو انجام دادی، هر فعلی رو انجام ندادی، هر کاری رو کردی محاسبه کنی. ببینید منشأ بدی ها کجاست، منشأ خوبی ها کجاست و فضل رو به صاحب فضلش نسبت بدید. گفتم که از مهمترین فوایدش اینه که انسان بیشتر خداپرست خواهد شد و در مقام پروردگار، در حضور پروردگار تواضع و تذلل داره. مغرور نخواهد شد به داشته های خودش و از بقیه مهمتر اینه که همیشه اعتراف داره به فضل و بخشش خداوند و بزرگی خداوند. لذا انسان های مؤمن همیشه اگه خدا چیزی بهشون داده و دارای چیزی شدن میگه این از فضل خداست. ببینید یک فرزندی به دنیا میاد، این فرزند داره استعدادیه، این استعداد تو خودت نیاوردی. تا زمانی هم کوچک هستی اگه در شرایط خوبی قرار گرفتی و درست تربیت شدی، اینم باز خودت نیاوردی. بعد اونم اگه در یه مدرسه خوبی گذاشته شدی درس خوندی، اینم باز خودت درست نکردی. در واقع اونهایی که معلم و راهنمای تو بودن، شرایط خوبی رو برات فراهم کردن. یا خیلی مواقع دیگه من دیدم کسانی رو که در مدرسه شاگرد متوسط یا تنبلی بودن، زرنگتر از اونها هم وجود داشته، توانمندتر از اونها ایشون هم وجود داشته، ولی خداوند شرایطی رو برای این شاگردی که تنبل بوده آماده میکنه، مهیا میکنه که مثل یک پرتگاه بزرگ برای ایشون هست که پرتاب میشه به قله پیروزی و موفقیت. و اون یکی دیگه که پر از استعداد و نشاط و انرژی و تلاش بوده، میبینی اون شرایط براش پیش نیومده، در یک شرایط عادی دیگری قرار گرفته و یک زندگی عادی تری داره. لذا هیچ وقت فراموش نکنید که همه اینها از فضل و بزرگی خداونده و همیشه شاکر نعمت خداوند باشید. تأثیر بعدی که تزکیه نفس بر داره اینه که باعث میشه که انسان از زندگی خودش لذت ببره. اگر بدی کرد زیاد در اون بدی نخواهد موند، هم در دنیا هم در آخرت، و اگر خوبی هم کرد این خوبی اون رو غره نخواهد کرد و باعث تداوم اعمال صالح میشه. تزکیه نفس کردن، محاسبه کردن نفس، نتیجه اون خواهد بود که همیشه لایروبی کنی این مجرای زندگیت رو، خونت رو همیشه گرد زدایی کنی، همیشه به زندگیت بها و زیبایی و جمال و شوق بدی اگر نفست رو محاسبه کنی. ولی اگر نه فقط سرزنش کنی نفست رو، نه به نتیجه نخواهی رسید، فقط خودزنی میکنی. انسان نباید در مرحله محاسبه نباید فقط خودزنی کنه، بلکه به جای خودزنی محاسبه نفس کنه به امید اینکه بالاتر بره. اگه بدی کرده بود توبه و استغفار میکنه و اصلاح میکنه، اگه خوبی هم کرده بود شکر خدا میکنه و گام‌های بزرگتر رو به جلو میره. ولی اگر فقط در سطح این باشه که بعد اینکه خودش رو محاسبه کرد شروع کنه به بدگویی از خودش، همیشه بگه من هیچ کاره هستم، من نمیتونم، من ضعیفم، من فلانم، اینها باعث میشه که بیشتر اراده و همتش رو تضعیف کنه. نباید اجازه بدید همتتون تضعیف بشه، بلکه این لایروبی کردن ها، این تمیز کردن ها برای اینه که قدرت بیشتری بگیرید. شما یک موتور دارید، این موتور نفس شما هست، شخصیت شما هست. این رو وقتی که عیباش رو کنار میذارید و فرض کنیم روغنش رو تعویض میکنید و تسمه هاش رو تعویض میکنید، چیزایی که اون پلاکت هایی که وجود داره رو عوض میکنید، همه اینها رو وقتی عوض کردید میبینید خیلی قوی تر کار میکنه، خیلی پر انرژی تر کار میکنه و سالم تر هم کار میکنه. و نفس بشر هم همینه، وقتی که اینها رو برداشتی راحت‌تر کار میکنه. من مثال یک جوی آبی رو دادم که گیاهان هرز اومده همه رو گرفته. وقتی که لایروبی میکنی این گیاهان هرز رو برمیداری، آب به سرعت بیشتر و شتاب بیشتری حرکت میکنه و اون آبم هدر نمیره. لذا نفس بشر هم دقیقاً مثل این هست که اگه میخوای این اسب به تو سواری بده باید مرتب بهش برسی، محاسبش کنی
و بهش برسی. شما یه اسبی داری میخواد که سوارش بشی، بهت سواری بده، تو رو به مسیر بیشتری ببره، به جاهای بهتری برسونه. چیکار میکنید؟ اگر بی توجه باشید فقط بخوای سوارش بشی، بعد مدتی این اسب نمیتونه راه بره، نمیتونه سواری بده به تو، نمیتونه تو هم به جایی نمیرسونه و امکان داره اصلا بمیره. چیکارش پس میکنی؟ اولا مرتب بهش میرسی، عیبهاش رو رفع میکنی، سمش رو نگاه میکنی که نعل براش بذاری و بقیه مسائل دیگری که وجود داره. اگه بیماری داره بیماریش رو برطرف میکنی، مرتب اون رو میشوری، تمیزش میکنی، ورزشش میدی و اینها باعث میشه یا علف و غذای خوبی بهش میدی، اون وقتی که بهترین سواری رو بهت میده، از سوار شدنش لذت میبری و تو رو هم به مقصدت میرسونه. نفس ما هم دقیقا همین است. اگه اهمالش کردیم هیچ کاری برای ما نمیکنه، بدبخت‌ترمان میکنه و اگر بهش رسیدیم و محاسبه کردیم، مرتب بهش رسیدیم، ببینیم عیبش کجاست و عیبها رو رفع کردیم، میرسیم به مقصد منظورمون. مالک بن دینار میگه رحم الله عبدا قال لنفسه الست صاحبت کذا. میگه رحم کنه خداوند اون آدمی رو که به نفس خودش میگه مگه تو نبودی این کارو کردی؟ الست صاحبت کذا، همه چیزها رو میگه، عیبایی که وجود داره، بعد اونها رو اصلاح میکنه و سپس نفسش رو ملزم میکنه به چیزی که خیر و صلاحشه. ببینید شما درد داره بعضی اصلاح ها. شما وقتی که میخواید یک غده چرکین روی دستتون هست، چیکار باید بکنید؟ باید حتما درد بکشید و اون رو بردارید. عیبه های نفس ما هم همچنین است. نفسمون دوست داره که ساعتهای طولانی بشینه پای تلویزیون یا گوشی موبایلش و مشغول باشه. این نفس اماره بالسوء. خیلی هم لذت بخش این کار. ولی اگه بخوای این رو کنار بذاری، به جاش بری دنبال این که یک کار مطالعه کنی مثلا یا یک کار فیزیکی دیگه ای انجام بدی، نفست میگه حالا فردا برو، پس فردا برو، حالا فعلا بذار باشه و همینطوری لحظات و دقایق و ساعات طولانی میره. ولی اگه محاسبه گر باشی و نفست رو وادار کنی به کار، اگه وادارش نکنی بخوای همینطوری خودش خوب بشه، خوب نمیشه. باید حتما محاسبش کنیم و بهش برسیم و نذاریم راه بد رو بره. شما اگه بهش برسید نفستون خوب خواهد بود. چهارمین مطلب اینه که اگر انسان خودش رو محاسبه کرد، در نفس وجود، در وجود تو یک نفسی قرار خواهد گرفت که این نفس یک وجدان بیدار خواهد داشت. یک وجدان بیداری که در هر جا که هستی صاحب یک عملکرد خوبی. چرا بهش میگن فلانی انسان با وجدانیه؟ میگن فلانی انسان وجدان کاریش خوبه. اون یکی میگن نمیدونم انسان بیداریه، انسان با احساسیه، انسان با شعوریه. چرا؟ به نفس خودش رسیده. این خصلت ها به خودی خود به وجود نمیاد. کسی که دائما مراقب رفتار خودش هست و محاسبه گره، بعداً میشه صاحب یک نفس و یک وجدان بیدار که میدونه کاری که بعده میگه، وجدانش قبول نمیکنه کارو بد کنه، وجدانش بهش اجازه نمیده که کلاه سر دیگری بذاره، وجدان و شخصیتش اجازه نمیده که دروغ بگه، عیبش میاد، عارش میاد دروغ بگه. چرا؟ چون به این رسیده، جایگاه رسیده که خودش رو بیشتر دوست داره. اون کسی که حرمت برای خودش قائله دروغ نمیگه به دیگران. چرا؟ چون دروغ گفتن باعث میشه که احساس حقارت کنه. شما بحث ایمان هم نیست اینجا. انسانی که حرمت نفس داره، مثل ابو سفیان قبل از اینکه ایمان بیاره مسلمان نبود، دشمن پیامبر بود، با پیامبر می جنگید. وقتی که سفری رو رفت به شام، در اونجا به فلسطین رفت، در اونجا در واقع حاکم مسیحی که اونجا بود ایشون رو خواند، گفت که ببین یکی از مسلمانان رو بیارید ببینیم چی میگن اینا. اون رو آوردن، گفت که سوالایی ازش کرد در مورد پیامبر. گفت شخصیتش چطوری، آیا تا متهم بوده به دروغگویی؟ گفت به هیچ وجه.
آیا از خانواده بدی؟ گفت اصلا از بهترین خانواده است و هر چی در مورد پیامبر بود همه رو دقیق و راست گفت، هیچ دروغی نگفت. بعداً بهش گفت خب چرا دروغ نگفتی، تو که دشمنشی؟ گفت که عیبم اومد، عارم اومد از این که مردم پشت سرم بگن فلانی دروغ گفت. ببینید این با وجود اینکه ایمان نداشت در اون زمان، با وجود اینکه قیامت رو قبول نداشت، ولی شخصیتش برای خودش حرمت برای خودش قائل بود و حاضر نبود خودش رو ذلت بده. اون کسی که محاسبه گره به جایی میرسه برای خودش حرمت قائله، وجدان بیداری داره که نیاز نیست به این که شما یک نگهبان رو سرش بذاری تا دزدی نکنه. اگرم وجدان بیدار نداشته باشه، شما 100 تا دوربین هم بذاری راه حل دیگه‌ای پیدا خواهد کرد برای اینکه دزدی کنه و راههای دیگری پیدا خواهد کرد برای کلاهبرداری، راههایی پیدا خواهد کرد برای دروغ گفتن، راههایی پیدا خواهد کرد برای خیانت کردن. ولی اون کسی که وجدانش بیداره و حرفش با یک کلمه‌ای که میگه، تعهدی که میده، پای حرفش هست. اونی که تعهد میده به زن و شوهری که به هم تعهد دارن، هیچ وقت خیانت نمیکنن، چون حرمت نفس قائلن برای خودشون و این با محاسبه گری به وجود میاد. این تأثیر بسیار مهمی است که انسان وقتی خودش رو محاسبه میکنه صاحب یک احساس بسیار بزرگ خواهد بود. میگه و تنمی فی ذات الشعور بالمسئولیه، احساس مسئولیت در وجودش زیاد خواهد بود. و وزن الاعمال و التصرفات بمیزان دقیق هو میزان الشرع. اگه انسان خودش رو محاسبه کرد، اون وقت اعمالش رو با ترازوی شرع میسنجه، نه با ترازوی هوا و هوس. زیرا یک ملاکی وجود داره، یک وزنی وجود داره که تو میخوای اعمال تو باش بسنجی. باید حتما یک معیاری وجود داشته باشه. شرع بهت گفته اون معیار کدومه. خوب و بد اعمالمون، زشت و زیبای اعمالمون مرتبط به این قضیه است. لذا بحث مهم، خیلی مهمی که وجود داره این هست که ما باید حتما خودمون رو به دقیقی محاسبه کنیم و مواظب رفتار و اعمال خودمون باشیم، وگرنه نتایج بدی از اون خواهیم گرفت. نتایج خوب گرفتن مدیون رفتار خوب کردنه. هر وقتی که رفتار ما خوب باشه نتایج خوبم خواهیم گرفت. ببینید خداوند اهل ایمان رو تشویق کرده به اینکه خودشون رو محاسبه کنند. فرمود یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون. همه رو تشویق کرده به این کار که خودتون رو محاسبه کنید. ای کسانی که ایمان آورده اید تقوا پیشه کنید. ولتنظر نفس ما قدمت، و نگاه کنید ببینید چه چیزی رو برای روز بازپسینتون پیش گذاشتید. یعنی محاسبه کنید، ببینید چقدر از اعمالتون برای قیامتتون مونده. ما نماز میخونیم، روزه میگیریم، زکات میدیم، حج میریم و حسابشو نداریم. در مقابل بدیهای زیادی هم کردیم، حسابشو نداریم. این کسی که بدون حساب اینطوری رفتار میکنه مثل مغازه‌داریه که جنس میفروشه اما همینطوری هم خرج میکنه، بدون اینکه نگاه کنه به اینکه چقدر سود کرده خرج میکنه. مثلا فرض کنید این امروز 100 تومان سود کرده ولی 150 تومان خرج میکنه، نگاهی هم نمیکنه اصلا. همین که دید سود میکنه میگه من سود میکنم، ببینید من این جنس رو فروختم، اینقدر سود کردم، اینو سود کردم، اونو سود کردم. دیگه نگاه نمیکنه که سودش آیا واقعا اینقدر هست که به این شیوه ازش خرج کنی. و آخر سر که میاد میبینه سرمایه‌اش تموم شد، اصل رأس المالش هم تموم شد. خود تعجب میکنه، میگه من تعجب کردم اینطوری شد، نباید اینطوری میشد، من هر روز سود میکردم. ولی چرا اینجوری شد؟ بله آره هر روز سود میکردی ولی نمیدونستی چقدر سود میکنی و نمیدونستی چقدر خرج میکنی. اینقدر بیشتر از سودت خرج کردی که همه سرمایه‌ت هم از بین رفت، با وجود اینکه در ظاهر سود کردی اما در عمل ضرر کردی. اما کسی دیگری که مرتب حساب دستشه، حساب و کتاب دستشه، میدونه که درآمدش 100 تومنه، در مقابل چقدر خرج میکنه، میاد میبینه سعی میکنه که کمترین رو خرج کنه که به ضرر نخوره. از 100 تومانی که به دست آورده سعی میکنه 50 تومانش رو خرج کنه، بقیه‌شو بذاره برای زیاد شدن ثروتش. یا اگه ناچار بود
حداقلش اینه که باید کاری بکنه که سرمایه‌اش رو از دست نده. لذا این گونه است که اگه انسان خودش رو اهمال کرد، میگه ولتنظر نفس ما قدمت لغد، که چی رو برای فردات گذاشتی. ما درست حالا بهمون بگن که میگه چی برای فردات گذاشتی روز قیامت، میگه نماز خوندم، روزه گرفتم، زکات دادم، حج رفتم، علم کسب کردم، فلان کردم، اینا رو حساب کرده. حالا بهش میگن ولی بدیهایی هم کرده که همه رو پاک کرده، در فکر خودش نبوده، مثل همون مغازه‌دار که در فکر دخل و خرجش نبود، بیشتر از چیزش خرج کرد. و میگن 3 نفر از جمله اولین کسانی که تسعر بهم النار یوم القیامه 3 دسته هستن. میگه آتش جهنم، اینا سوخت آتش جهنم میشن، آتش جهنم رو با اینا داغ میکنن. این 3 گروه کی هستن؟ میگه گروه اول کسانی هستن که عالمی است که علم داره، خیلی علم داره، چیز زیاد بلده، سخنرانی میکنه و خیلی حرفا، کتاب مینویسه. میگه خداوند بهشون میگه چیکار کردی؟ میگه من رفتم علم یاد گرفتم و نشر علم دادم. میگه تو این علم رو یاد گرفتی برای اینکه بهت بگن عالمی، بهت بگن دانشمندی، مردم برات دلا و خم بشن، مردم بهت احترام بذارن، جایگاه اجتماعی پیدا کنی، جایگاه دنیوی، برای این کارو کردی. خب مردم این جواب تو دادن، در دنیا بهت احترام گذاشتن، شهرت تو بهت دادن، هر جا میرفتی نامت جزو نامهایی بود که در تمام آفاق پخش شده بود. خب پاداش تو گرفتی، اینجا چه میخوای؟ هیچی اینجا نداری. و یلقا به فی نار جهنم، در آتش جهنم انداخته میشه، چون به خاطر ریا، به خاطر شهرت، به خاطر مقام، به خاطر پست، به خاطر هر موضوع دیگری که امروز در جامعه بسیار فراوانند، محاسبه خودشو نکرده که حساب و کتاب تو باید برسی قبل اینکه حساب بشی، باید خودت در دنیا حساب قیامت تو بکنی. حضرت عمر گفت که حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوا اعمالکم قبل ان توزن علیکم. فرمود که خودتون رو محاسبه کنید قبل از اینکه روز قیامت محاسبه بشید، و اعمالتون رو در دنیا وزن کنید قبل اینکه در آخرت وزن بشه. باید خوب بدت رو در نظر بگیری، کلا حساب دستت باشه، دستت نباشه باختی. صنف دوم رو میگه کیان؟ کسانی هستن میگه که جهاد کرده فی سبیل الله. میگه روز قیامت پرسه ازش خدا چیکار کردی؟ میگه جهاد تو فی سبیلک، جهاد کردم، شهید شدم. میگه این کارو کردی بهت بگن آدم شجاعی هستی و مردم بهت گفتن در دنیا، دیگه چی میخوای اینجا؟ هیچی نداری، انداخته میشه تو آتش جهنم. سومی کسیه که صدقه و انفاق زیاد کرده، به هر فقیری پول داده. در روز قیامت اونو میارن، میگه چیکار کردی؟ میگه انفاق کردم در راه تو. میگه نه، این رو برای این کردی که بهت بگن آدم سخی هستی، گفتن. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر همه شما عزیزان رو به خدا بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.